همین اولش نمیتونی واردش شد. نه در باشه کل از الان شروع نکن راست در کل قفلی قفل. من روی قفلم؟ آره این نه این من قفلم؟ نه این میشه یه رژیم غذایی برای من بنویسی به مدت 1 هفته؟ فقط میشه به هم اعلام کنی که چه اطلاعاتی از من لازم داری برای اینکه رژیم دقیق تر باشه؟ من خوشحالم که میتوانم در این مسیر به شما کمک کنم. برای اینکه بتوانم یک برنامه غذایی دقیق و با احترام متناسب به با همه نیازهای شما فارسی تهیه زبانان کنم، ولی به افغانی داره اطلاعات زیر صحبت. نیاز دارم. سلام، من پریسا هستم. خوش اومدیم به یه ویدیو دیگه با ما. سلام، منم منصور هستم. خیلی خوش آمدید به ویدیو ما. بفرمایید شما. نه شما بفرمایید. امروز به پیشنهاد منصور قراره که یه ویدیو بگیریم، یه مقایسه کوتاه داشته باشیم بین دو تا از دستیارهای هوش مصنوعی. هر کی دستیار مورد علاقه خودش انتخاب کرده در مورد رژیم غذایی که حالا به صورت آنلاین و رایگان میتونین ازشون بگیریم. میخوایم رژیم غذایی رو بدیم دو تا دستیار هوش مصنوعی واسمون بنویسن. خب البته دستیار پریسا که فکر نمی‌کنم بتونه خوب عمل کنه، ولی خب دستیار من فکر می‌کنم خوب عمل میکنه. خب دستیار شما چیه؟ بفرمایید. کوپایلوت مایکروسافت. امیدوارم بزنه منم میخوام با بارد برم و این ویدیو همینجوری داریم میگیریم، یعنی اصلا قبلش تستی نکردیم، ولی خب یه مشخصه بارد و بینگ و اینا مشخصه دقیقاً به چه شکل دیگه. حالا ویدیو رو با ما همراه باشید، ویدیو رو با ما تا آخرش ببینید. واسه رژیم غذایی خیلی به دردتون میخوره. خب ما هدفمون از این ویدیو اینه که میخوایم ببینیم که اصلا هوش مصنوعیایی که حالا در حال حاضر موجودن چجوری میتونیم به وسیله اونا رژیم غذایی بگیریم. یعنی هدفمون در اصل از ویدیو یه آموزش در رابطه با هوش مصنوعیه و مقایسه هوش مصنوعی. حالا پریسا میخواد کوپایلوت رو معرفی کنه، منم میخوام بارد یا همون جمینای رو معرفی کنم. ببینیم اطلاعات رو چجوری میگیرن و اینکه چجوری واسمون دادا رو پردازش میکنن. به نظرم در پایان 99% شبیه هم. اول ویدیو تو هم میگم، حالا آخر ویدیو نمیدونم چه، ولی به نظرم 99% مثل هم عمل میکنن به جز رابط کاربری که داشته باشن. جواب یکیه. شاید شما از مسیر بتونین از یه هوش مصنوعی یه بیشتر لذت ببرید، ولی به نظر من یکیشون باید بهتر نسبت به اون یکی عمل کنه، چون نوع داده هاشون و گرفتن داده هاشون متفاوت. ببین میریم. خب دو تا دستیارا رو میخوایم انتخاب کنیم، یعنی انتخاب کردیم میخوایم ازشون استفاده کنیم. من کوپایلوت انتخاب کردم، منصور جمینای. قبلا توی ویدیوهای قبلی توضیح داده بودم که چجوری وارد کوپایلوت بشین. راحت ترینش اینه که نرم افزارش رو نصب میکنین و وارد نرم افزارش میشین. هم میتونین تو صفحه اصلی بنویسین همونجوری که تو ویدیوهای قبلی گفته بودم، هم میتونین توی قسمت فیتنس ترینرش وارد شین و حالا اونجا شروع کنین و باهاش صحبت کردن. اولش البته خودش هم یه حالا موضوعایی هم بهتون داده که میتونین وارد اون موضوع بشین و باهاش صحبت کنین. میخوای شما بپرسین؟ حالا یه جای خاص داره برای فقط رژیم غذایی و تغذیه؟ یه تم جالب ورزش هم داره. حالا مهم نیست تم. نه رابط کاربری که اصلا مهم نیست. یه خوبی که داره اینه که میتونین براش تایپ صوتی کنین و براتون بخونه. میخونه. خب ازش چی بگیریم؟ بگو. به نظرم میخوام مشابه بریم جلو دیگه. بگو میخوام یک رژیم غذایی به من بدی، چه اطلاعاتی از من لازم داری؟ خب میشه یه رژیم غذایی برای من بنویسی به مدت 1 هفته؟ فقط میشه به هم اعلام کنی که چه اطلاعاتی از من لازم داری برای اینکه رژیم دقیق تر باشه. خوشم آمد. خودش رفت. جواب بده. من خوشحالم که میتوانم در این مسیر به شما کمک کنم. برای اینکه بتوانم یک برنامه غذایی دقیق و با احترام به همه فارسی زبانان ولی افغانی داره صحبت نیاز دارم. اهداف شما: آیا میخواهید وزن کم کنید، عضله سازی کنید یا سلامتی خود را بهبود بخشید؟ سطح فعالیت: آیا شما فردی فعال هستید یا بیشتر وقت خود را نشسته سپری میکنید؟
محدودیت‌های غذایی. آیا شما به مواد غذایی خاصی حساسیت دارید یا رژیم غذایی خاصی دنبال می‌کنید؟ اگر ترجیحات غذایی. آیا غذاهای خاصی هستند که دوست دارید یا می‌خورید؟ پس چرا یه موقع خوب میخونه یه موقع بد؟ آقا ایراد و باید اطلاعات فیزیکی، قد، وزن، سن و جنسیت شما چقدر است؟ با داشتن این اطلاعات می‌توان حالا ولش کن خودمون می‌کنیم. خب میگه اهدافتون رو باید بگید: سطح فعالیت، محدودیت ها، ترجیحات غذایی و اطلاعات فیزیکی. حالا بگو بریم ببینیم چی میگه. خب اهداف مثلا چی بزنیم؟ کامل بنویس دیگه. یه شخص فرضی در نظر بگیریم. منو در نظر بگیر. شما در نظر آره من در نظر شخص خب بفرمایید. چی باید مشخصاتتون بفرمایید. اهدافتون خب مثلا من بگم بهش پشت سر هم بگو، چون اگه وقفه بیفته میره. دوباره میتونم بخونم دیگه؟ نمیتونم. جواب میده هی بعد دوباره خب باید ارسال کنم جواب بده نه خودش میره. اگه وقفه بیفته خودش میره. هدف من از رژیم سلامتی و کاهش وزنه. سطح فعالیتم سطح پایین فعالیتی دارم. باشه. برای تهیه یک برنامه غذایی خب میخوای براش تایپ کن. آره. با توجه به اطلاعاتی که دادید من یک برنامه غذایی یک هفته‌ای برای کاهش وزن و بهبود سلامتی با استفاده از غذای ایرانی برای شما تهیه کردم. این برنامه به شما کمک می‌کند تا کالری مورد نیاز روزانه خود را کنترل کنید و در این حال از غذاهای متنوع و خوشمزه لذت ببرید. روز اول صبحانه فرنی با شیر کمچپ، کمی عسل، میانورده یک عدد سیب. نهار خوراک لوبیا سبز با برنج قهوه‌ای، میانورده ماست کمچپ با گردو و شام سالاد شیرازی با مرغ کبابی. روز دوم صبحانه املت سبزیجات با نان سبوسدار، میانورده یک عدد خیار، کالری نداره که. نهار قرمه سبزی با گوشت کمچر، میانورده مخلل آجیل سالم. شام کباب تاوه‌ای با سبزیجات بخارپز. روز سوم پنکیک سبوسا مربای کم شکر، میانورده یک عدد هویج. نهار کوکو سبزی با سالاد فصل، میانورده تکیده با توت فرنگی. شام ماهی کبابی با سبزیجات مختلف. روز 4 تا 7 ماهی دوست ندارم بهش بعد میگفتم. من روز 4 تا 7 میذارم غذای مشابه جوری بکنم. آخرش جالب بود. اومد گفت که چی قبل از شروع هر رژیم غذایی جدید با یک متخصص. خب یعنی روز بهش بگو که مقدارم بهت بگه دیگه. یعنی چی؟ میشه به مقدار رو بگیرم بگیم که مقدار هست بگیرم و دقیق. بگیرم و دقیق. آره دیگه دقیق نمیشه دیگه. میشه مقدار هر وعده را به گرم و دقیق برام بنویس. چون متخصص تغذیه نریم چرا از این رژیم بگیم؟ چون متخصص تغذیه نریم؟ مرتباش ندیدی؟ خیلی شروع آقا با احترام به همتون انقدر کلاس دارین که دیگه نمیشه. اعصاب نمیمونه آدم انقدر تو مصرف بمونه. این دقیقاً داره میگه فرنی 200 گرم، یه قاشق غذاخوری عسل، میاد یک عدد 350 گرم داره میگه. نهار خوراک لوبیا سبز 200 گرم، برنج قهوه‌ای 100 گرم لوبیا سبز. خیلی بخور من واقعا دوست دارم. خب پیشنهاد دیگه ای داری؟ ورزش هم میخوای؟ نه ورزش ویدیو جدا میگیریم دیگه. قابلتون ندارم. به همین راحتی میتونید با استفاده از کوپایلوت رژیم غذایی بگیرید. حالا بریم جمینای تست کنیم. بریم جمینای ببینیم. بریم. خب حالا بریم که جمینای رو با هم دیگه تست کنیم. این همون کوپایلوت جمینای توضیح بدیم. اول از همه هم میتونید نرم افزارش از پلی استور یا حالا اپ استور دانلود کنید. همین که میتونید مستقیم وارد خود سایت جمینای بشید. به یه اکانت گوگل احتیاج دارید، واردش بشید. به این حالت بهتون سلام میکنه، میگه هلو پریسا، چون گوشی پریسا. البته ویدیوی جمینای رو منصور ساخته، ویدیوشو کامل گرفتم بالا براتون کامل قرار میدیم. یه ویدیو 40-45 دقیقه کوپایلوت هم پریسا ساخته، ویدیو 1 ساعته. اگه میخواید اطلاعات کامل داشته باشید ویدیو رو ببینید. خب حالا میام مثلا همون بهش میگم که سلام بار، میخوام یه رژیم غذایی برام بنویسی. چه اطلاعاتی لازم داری؟ همون رسیم بهش چه اطلاعاتی لازم داری؟ محیط کاربری کوپایلوت خیلی قشنگ‌تر بود. خیلی محیط ماشینیه. قبول داری؟ آره محیط کوپایلوت گرافیکی تره ولی همونجوری هم وصل شدن بهش هم باید کلیک کنی بعد. چون سایت های مهم دنیا رو نگاه کن اصلا گرافیک مهم نیست. انقدر واسه این که سیستم عامل نگرفت. الان پای هر دسته نشستی ویندوز بفرمایید. خب
خب نوشت که سلام، برای اینکه بتونم یه رژیم غذایی مناسب برات بنویسم به یه سری اطلاعات نیاز دارم. هدفت از رژیم چیه؟ چقدر میخوای در چه مدتی وزن کم کنی؟ بهت نگفت اینو؟ آیا محدودیت غذایی خاصی داری که خب اونم کوپایلوت گفت؟ چه سبک زندگی داری؟ چقدر فعالیت داری؟ کوپایلوت میشه گفت. آیا ترجیح خاصی برای نوع غذا داری؟ بعد اطلاعات سلامتی میخواد ازت، عادتهای غذایی رو میخواد. دیدی؟ چقدر اطلاعات کامل ازت میخواد. حالا اینجا رو میتونی قبول کنی یا نه؟ حالا بریم جلو. خب بریم. میگه هدفم، براش مینویسم هدفم از رژیم کاهش وزن، کاهش وزن و سلامتی. نه سلامتی. میخوای میگه چون غذا رو کنی بهش نیاز دارم. آیا غذایی ندارم؟ محدودیت غذایی ندارم. میذارم چه زندگی داری؟ مثلا فعالیت متوسطه، مثلا فعالیت متوسطه. آیا ترجیح غذایی نه؟ اینو سلامتی. میذارم 175 سانتی متر وزن 94 کیلو گرم. بسون سن 30 سال سابقه بیماری جنسیت مرد، سابقه بیماری ندارم. مثلا ندارم. نه غذای غذایی خب میگه با توجه به اطلاعاتی که دادی یه برنامه غذایی نمونه برای کاهش وزن سلامتی مناسب مرد 30 ساله با قد 174 و وزن اینقدر هست. میگه صبحانه ساعت 7 صبح بخور. ساعت رو گفت بهم. تو بیدار میشی؟ حالا داره میگه ما داریم اینو مقایسه میکنیم. من حرف خودم هم گساله جای دسر با شیر کم‌چرب. من فکر کنم بهم پیشنهاد داد یک عدد تخم مرغ آبپز، چای یا قهوه بدون شکر. میان وعده ساعت 10 گفته یه دونه سیب موز خیار میاد بخور. یه مشت آجیل هم میتونی بخوری. نهار ساعت 1 بخور. مرغ گریل شده 100 گرم سینما. گرمو داد نخواستیم بهش بگیم آقا گرم بهم بده. توجه داشته باشینو. و غذا رو با عکس برات آورد. غذا رو با عکس براتون آورد. یعنی اصلا حواس می‌کنی رژیم بگیری. ماهی پخته شده، لوبیای پخته شده، میان وعده. حتی گفته ماست کم‌چرب کالری بالا بخره که کالریش معلومه چقدره. یک عدد بیسکویت سبوسدار، شام، کوفته تبریزی با نان سبوسدار، برنج قهوه‌ای. خب حالا یه سوال، این رژیم رو یه روزه بهم داد. آخه اولش نوشتیم واسه یه هفته. بنویسم برای یک هفته میخوام. میتونیم بهش بگیم دیگه. برای یک هفته میخوام رژیم. برای یک هفته میخوام رژیم. اما منظورم رژیم میخوام. خب روز اول اومد برام اینجوری. دوشنبه از روز آره روز نه دوم امروز سه‌شنبه است. حالا اینجوری شروع کرده چرا دیگه. دوشنبه؟ چون که این تاریخ ایران فکر کنم یه ذره فرق داره. آره راست میگی، نمیدونم چرا روز دوشنبه شروع. میخواد وی پی ان. روز سه‌شنبه، چهارشنبه، پنجشنبه، جمعه. آها شاید از روز اول هفته اونا شروع میکنه. چند شنبه اول هفتهش. دوشنبه است اینجوری شروع کرده دیگه. درست. یعنی تعطیلات به صورت نه دیگه از شنبه. خب یک شنبه نوع همه رو گفته دقیقاً بهمون. اینم از گرم رو گفته یا نه؟ نه براش می‌نویسم میشه گرم و وزن دقیق هم بهم یکی در رژیم. من درست دارم چپ می‌نویسم ولی هم چپ اهمیت واسه می‌نویسم دیگه. گفت دیگه مرغ 100 گرم اینجوری که توضیح داد بخونه. یعنی باید صحبت کنه. چرا اگر انگلیسی زبان باشه این کارو بکنه انجام. یعنی اگه دستت بند باشه نمیتونی تو بگی اونم بخونه بفهمه. چرا باید انگلیسی ولی باش صحبت کنی. فارسی رو گفتن به زودی میاریم ولی هنوز فارسی رو واسمون تا به امروز نمیخونه. آره این پس از رژیم بارد. چه فرقی داشت؟ بریم تو ویدیو بعدی. نظر چی بود؟ نظرم طرفداری الکی نکنیم. اگه بخوایم طرفداری الکی نکنیم چون من خودم جمینای خیلی بیشتر دوست دارم. به نظرم تو گرافیک کوپایلوت خیلی بهتر عمل کرد. بعد اصلا یه بخشی داشت به نام تناسب اندام و رژیم غذایی، یعنی انگار مختص همونه. ولی خب حالا با توجه به اطلاعاتی که من راجبش از قبل مطالعه کرده بودم، کوپایلوت به درد رژیم های شخصی یعنی خیلی بیشتر میخوره. چرا؟ چون میاد شخصی سازی میکنه رژیم واسهتون و دادای اطلاعاتی که میگیره یه مقدار متفاوت با حالا جمنای یا همون بارده. ولی برخلاف اون بارد گرافیک ساده تری داره. البته کوپایلوت از زبان فارسی پشتیبانی میکرد، فارسی رو واسهتون میخوند، ولی بارد تا به امروز این قابلیت رو نداره که حالا ممکن اضافه بشه. و اینکه میتونه اگر انگلیسی زبان باشید که خب براتون اونم میخونه، هیچ فرقی نداره و انجام میده، هیچ تفاوتی نداره. ولی حالا با توجه به اینکه من سبک غذاییمو به هر دوشون گفتم، به نظرم زمانی که اطلاعات از ما میخواست بارد بهتر عمل. جواب چی؟
تو جواب به نظرم مثل هم عمل کردم، ولی با این تفاوت که بارد عکس‌ها رو آورد، ولی با توجه به گرافیکی بودن کوپایلوت بازم عکسی نیاورد و به نظرم بارد اومد دقیق تر توضیح داد. حالا نظرت چیه؟ من اول ویدیو هم گفتم به نظرم 90% 99% مثل همن، به خاطر اینکه میرم سرچ میکنم یه فرمول کلی رو که یاد بگیرم حالا استفادهش میکنم. من از رابط کاربری گفتم کوپایلوت خیلی بیشتر خوشم میاد، ولی جوابش هیچ فرقی نمیکرد. چرا جوابشون فرق میکرد؟ نه بعضی موقع فرق نمیکرد. چرا نوع جوابشون فرق میکرد به نظرم؟ چه فرق میکرد؟ به نظرم بارد یه مقداری عامیانه تر بهت میگفت اون کوپایلوت، مخصوصا زمانی که داده خوبی بارد این بود که نمیخواست بهش توضیح بده ای سوال جواب کنه، سری جواب بهت گفت. ولی کوپایلوت مثلا یه ذره اولش خیلی داره ولی جواب گفت. ولی خب خوبیش اینه که تو اگه نخوای هم بنویسی کارش انجام بدی میتونی باهاش گفتگو کنی. و یکی از خوبی که کوپایلوت داره فیلتر نیست الان دیگه، یعنی فیلتر نبودنش یعنی میتونی شما همون البته هیچ اینجا فیلتر نیست. آره میتونید دستیار رو بیارید روی خود همون مستقیم روی گوشیتون استفاده کنید ازش. فعلا فیلتر نیست. چرا باید از دستیار استفاده کنیم به جای متخصص؟ به جای متخصص هیچ وقت نباید به جای متخصص استفاده کنیم. این که اصلا ما نیومدیم این ویدیو رو بگیریم که به عنوان متخصص استفاده کنیم، ولی خیلی از ما زمانی که میخوایم رژیم بگیریم میریم مثلا تو سایت ها میخونیم، ولی خب اون کسی که تو سایت اومده ترجمه کرده یا قرار داده نمیاد مثلا اون شخص ما رو در نظر گرفته باشه، ولی هوش مصنوعی میاد دقیقاً سن، قد، وزن، توده بدنی. شما میتونید هر چیزی که به متخصص میدید، یعنی اون چارت حیاتی که به متخصص میدین رو به هوش مصنوعی بدید. هوش مصنوعی با توجه به اون و حالا داده هایی که توی حالا دنیای به قول معروف اینترنتی میاد جمع آوری میکنه. بعد میتونید حتی ازش بخواید که این داده ها رو مثلا وبسایت های انگلیسی یا وبسایت های معتبر بگیره، یعنی باید بهش بگید اون نوشته رو باید دقیق بهش بگید که فکر کنم پریسای ویدیو کامل واسه میخواد بگیره که چجوری بهش چی میگن اصطلاحا ترامپت نویسی رو چجوری انجام بدید. این خیلی مهمه تو هوش مصنوعی. ما که نمیتونیم، اولا که همه نمیرن متخصص تغذیه، اینو میدونیم، حالا یا هزینهشه یا تایمشه یا دوست ندارن مثلا راجع به ضعفی که دارن با کسی صحبت کنن. یکی از دلایلش اینه. یکی دیگه‌ش هم اینه که شما اگه بری متخصص تغذیه هم نمیتونی هر دقیقه تلفن رو برداری من امشب مهمونی دعوتم، اینجا مثلا قرمه سبزی داریم، فیله مرغ، من چیکار کنم؟ ولی خب با این میتونی اوکیش کنی دیگه، مثلا میتونی معادل سازیش کنی. البته نرم افزارم هست تو ایران، ولی دیگه خیلی دم دست دیگه یه نرم افزار داری همه کاراشو باهاش انجام میدی. به نظر من این انگار یه دوسته، انگار متخصص پیشته. نرم افزار تو باید به خودت ثبت کنی، ولی البته ما با نسخه های رایگان این کار انجام دادیم. طبیعتا اگه شما نسخه های پرو رو بگیرین و اشتراک بپردازین حرفه‌ای‌تر میشه. آره خیلی اطلاعات بالاتری دسترسی داریم. فکر کنم توی بارد نسخه پروش بوده 10 تریلیون کلمه رو میتونه 10,000 تریلیون کلمه رو میتونه پردازش. حالا تو ویدیو خود اون جمینای من توضیح دادم. مرسی که تا اینجا ویدیو با ما بودین. برای پیگیری اخبار از وبسایتمون برید kalabaiu.com اخبار رو پیگیری کنید و مراجعه کنید. آموزش هم میذاریم اونجا. آپارات یوتیوب، اینستاگراممون هم حمایت کنید دیگه، به حمایتتون احتیاج داریم. مرسی. خدا نگهدار.